کلید خونه پدر زنم دستم بود. قرار بود تا از سفر برمیگردن برم و به خونهشون سر بزنم. اما یه شب که رفتم. سلام دوستان، به کانال آوای زندگی خوش آمدید. اگر به سرگذشت‌های واقعی علاقه‌مندین لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید. اون روز تو راه برگشت از مدرسه چند تا از بچه‌های قلدر کلاس سر راهمو گرفتن و تا میخوردم کتکم زدن. به جرم چی؟ نمیدونم. به جرم اینکه بچه درس خون کلاس نور چشم معلممون بودم. به جرم اینکه هیچ وقت بلد نبودم از خودم دفاع کنم و سر به راه میرفتم و برمیگشتم. برای همینم همه اینو فهمیده بودن که نمیتونم از حقم دفاع کنم و همه به هم زور میگفتن. منم برای اینکه موضوع پیچیده‌تر از این حرفا نشه و مجبور نباشم به ترسام غلبه کنم هیچ وقت اعتراض به مدیرمون نمیکردم. با اینکه غرورمم مثل جسمم زیر لگدهاشون لگدمال شده بود، ولی تحمل میکردم. اون روز مثل همیشه بعد از اینکه یه دل سیر کتک خوردم و چند تا فحش پدر و مادر دار شنیدم از جام بلند شدم. خودم رو تکوندم. بعدم به سمت خونمون به راه افتادم. تمام مسیر فکر میکردم که آخه تا کی باید این وضع ادامه پیدا کنه؟ تا کی میخوام به جرم گناه نکرده کتک بخورم؟ اون شب اصلا خواب به چشم نیومد. تا دمدمای صبح تو رخت خواب با خودم کلنجار رفتم و فکر کردم دیگه دلم نمیخواد یه تو سری خور بدبخت باقی بمونم که دیگران ازم سوء استفاده کنن. خسته شده بودم. از بس همه تو سرم میزدن و اینقدر آزارم میدادن. فردای اون روز رفتم مدرسه. تصمیم خودم رو گرفته بودم هر کدوم از اون 4 نفری که روز قبل جلومو گرفته بودن و کتکم زده بودن رفتم و تنهایی گیرشون بیارم و یه شکم سیر بزنم. رفتم پیداشون کردم. دست آخر به همشون گفتم که اونا هر کدوم به تنهایی هیچی نیستن. هر وقت اگر هر کدوم به تنهایی تونستن از پسم بر بیان اون وقت بیان سراغم، وگرنه 4 نفر به یه نفر نامردی محضه. بهشون گفتم اگه دوباره بخوان با هم هماهنگ کنن و دوباره 4 تایی سرم بریزن بازم دوباره هر کدوم رو تک تک گیرشون میارم و همین بلایی رو که امروز سرشون آوردم دوباره سرشون میارم، چون محاله بتونن تنهایی از پسم بر بیان. اون روز گذشت. از اون به بعد هیچ وقت جرئت نکردن که دور و برم پیداشون بشه. تا یه مدت حتی تو مسیرم که منو میدیدن راهشون رو کج میکردن و از یه طرف دیگه میرفتن. از همه مهمتر این بود که از اون روز به بعد دیگه از دست خودم راضی بودم. حالمون خیلی خوب شده بود. درسته 3 سال بعد از اون محل و از اون مدرسه برا همیشه رفتیم، اما به طرز عجیبی دلم برا اون بچه‌ها تنگ میشه. من بهشون یه جورایی مدیون بودم، چون اینا با کتک زدن انگلیزم باعث شده بودم به خودم اعتماد نفسم رو کشف کنم. مسیر زندگی ما عوض کردم. اون روزایی پسر 15-16 ساله
داشته هاشو اصلا نمیدونست. تو همون رفت آمدا به خونه سعید بود که چشمم به خواهرش منیر افتاد. ولی خب منیر اون روزای دختر دبیرستانی کم سن و سال بود. چند باری خیلی اتفاقی برای چند لحظه کوتاه با هم روبرو شدیم. از اون دخترای ریزه میزه و سفید رو بود. از کتابی که همیشه زیر بغلش بود، از اینی که در استکانیش مشخص بود که بچه درس خونه. از طرفی هم از سعید شنیده بودم که خواهرش رو به چشم خانواده است و چون همه جور موجه و خوش اخلاقه که مورد تایید خانواده است، نمیدونم از کی و از کجا شده بود که با حرفای اون دلم پیشش جا موند. با اینکه چند باری اونم در حد چند دقیقه بیشتر ندیده بودمش، ولی عشقش بدجوری رفته بود تو مخم. هرچقدر که سعی میکردم کمتر بهش فکر کنم فایده ای نداشت. یه جورایی سعیدم از این موضوع دور برده بود، چون یکی دوباره تیکه انداخت که این رفتن به خاطر کتاب تست نیست و کتاب تست برنامه است. بهم میگفت یه چیز دیگه ای که به خاطرش هر روز میخونم. البته هر کسی هم جای سعید بود متوجه میشد، چون هر وقت میرفتم و یه کتاب ازش میگرفتم، وقتی برمیگشتم خونه شب و روزم یکی میشد و میشستم سر کتاب و تمام تستاشو میزدم تا زودتر تموم بشه. وقتی هم که تموم میشد با یه ذوق و شوق کتونای کهنم و رفتم جلوی پامو پوشیده نپوشیده تا در خونه‌شون فقط به عشق دیدن چند دقیقه صورت منیر میدویدم و نفس میزدم. یه مدت که گذشت یه جورایی متوجه شدم که انگاری منیرم دلش با هم یکی شده، چون هر بار به یه بهونه‌ای جلوم سبز میشد. یه مدت که از این جریان گذشت، یه روز که سعید خونه نبود و سپرده بود که برم دم درشون از منیر کتاب تست بگیرم. وقتی که رفتم و کتابو ازش گرفتم و برگشتم خونه، لای کتابی که باز کردم دیدم یه شاخه گل رز به همراهی یه نامه لای کتاب. نامه رو که باز کردم نوشته بود نمیدونم چرا انقدر درس میکنی و تلاش میکنی. اگه تو هم مثل سعید آرزوی رفتن به خارج از کشور رو داری، شاه و برو از لای کتاب بردار دوباره برابرش کرد. ولی اگه خیال رفتن نداری، اون شاخه گل رو از وسط کتاب بردار. با خوندن نامه نمیدونم بگم چه حسی داشتم. فقط بارها و بارها اون نامه رو خوندم. هر بار عمیق‌تر عاشق منیر میشدم. بعدم گل رو از لای کتاب برداشتم و چند روز بعد وقتی رفتم کتاب رو پس دادم، منیر در رو باز کرد. کتاب رو دادم دستش. یه لبخند زدم. از شدت خجالت گونه‌های سفید و خوشگلش سرخ شده بود. تو دلم کلی قربون صدقش رفت. تو دلم به خودم قول دادم که یه روز این دختر رو خوشبخت کنم و خودم رو به بزرگترین آرزوی قلبم که رسیدن به منیر بود برسونم. اون سال بود من با یه رتبه خیلی خوب تو رشته پزشکی قبول شدم. سعید که نتونست موفق بشه، بالاخره پدرش رو هر طوری بود راضی کرد و برا همیشه از ایران رفت. دیگه بعد از رفتن سعید
ازدواج بود و دلم نمیخواست چیزی رو از کسی مخفی کنم. اتفاقا پدر و مادرم با شناختی که از سعید و خانوادش داشتن خیلی از منیر و خانوادش خوششون میومد و موافق خواستم بودم، ولی خودم دلم میخواست درسم تموم بشه، بعد برای خواستگاری پا پیش بزنم. روزی که بعد از 8 سال از دانشگاه فارغ التحصیل شدم، یه روز رفتم خونه و به پدر و مادرم گفتم برای آخرین بار این هفته قول و قرار خواستگاری میزنم. به منیرم گفتم آخر همین هفته با خانوادم میام خواستگاری. اونم از خدا خواسته باشه. خیلی خوشحال شدم. با پدر و مادرم صحبت میکنم. این وسط سعید رو هم واسطه کردم که با پدر و مادرش صحبت کنه. میخواستم شانس جواب مثبتم بالا بره. بالاخره آخر هفته شد. وقتی که گل و شیرینی به دست با خانوادم روبروی پدر و مادر منیر نشستم، تازه فهمیدم چرا سختی پیش رو دارم. چون پدر منیر تنها شرطش پول و سرمایه اولیه بود و مادرش هم که کلا مخالف ازدواج دخترش با من بود. تنها شانس موافقتم فقط خود منیر بود که میتونست با علاقه‌ای که بهم داشت خانوادش رو راضی کنه. از چشمای مادرش تنفر میبارید. کاملا مشخص بود که از بالا به پایین به من و خانوادم نگاه میکرد. البته شایدم حق داشت نگران آینده یه دونه دخترش باشه، ولی حق نداشت به من و پدر و مادرم حرمت کنه. بالاخره رو کم‌کنی از مادر منیر شد آرزو. همون شب تصمیم گرفتم هر طوری شده شرطشون که پدرش رو قبول کنم تا دیگه هیچ بهونه‌ای نداشته باشم. به پدرش قول دادم تمام تلاشم رو بکنم تا دخترش رو خوشبخت کنم. تو روزایی که داشتم از دل و جون برای سرمایه اولیه زندگیم تلاش میکردم، منیر به گوشم میرسون که مادرش داره شب و روز تو گوش پدرش میخونه که این پسر به دخترم به درد منیر نمیخوره. داره تمام تلاششو میکنه که پدرش رو منصرف کنه. واقعا دلیل این همه کینه و تنفر از خودم و خانوادم رو نمیفهمیدم، اما من دست از تلاش بر نمیداشتم. چون سالها بود که عاشق منیر شده بودم و نمیخواستم به این راحتی عشقم رو از دست بدم. توی درمانگاه دولتی به عنوان پزشک عمومی مشغول به کار شدم و از یه بانک خصوصی هم تقاضای یه وام کلان کردم. میخواستم یه خونه بخرم که دفعه من جلوی پدر و مادر منیر که نشستن حرفی برای گفتن داشته باشم. 1 سال و نیم تمام به هر دری زدم تا بالاخره تونستم یه خونه نقلی نوساز بخرم. اون زمان کار و بارم هم حسابی گرفته بود. تصمیم گرفتم دوباره برم خواستگاری. از قبلم با منیر حرفامون زده بودیم و منیر با پدرش اتمام حجت کرده بود که اگه دست رد به سینم بزنن محاله که منیر با کس دیگه ازدواج کنه. اونم مثل سعید میره اون سر دنیا و تنهاشون میزنه. دلم گرد منیر بود. واسه همینم جرأت پیدا کرده بودم پرقدرت جلوی پدر و مادرش بشینم و بهشون بگم دیگه هیچ بهونه‌ای نداریم. دیگه
اذیتش میکردم، چون عاشقش بودم و دلم نمیخواست جلوی پیشرفتشو بگیرم. برا همین بهش گفتم بهترین تصمیم رو گرفته و منم تا جایی که بتونم کمکش میکنم و ازش حمایت میکنم تا تو این راه موفق بشه. دیگه روزا میگذشت و من سر کار میرفتم و منیرم تمام وقت تو خونه درس میخوند. برا همینی با اینکه کاملا از کار خونه منی که شوهرش بودم غافل شده بود، اما من هیچ وقت شکایتی نداشتم، چون اعتقاد داشتم منی دختر خوب و خوشقلبیه و به هر چی که دلش میخواد لیاقتشو داره که برسه. 1 سال بعد منی برای تخصص رتبه آورد. دوباره وارد دانشگاه شد، اما این بار باید میرفت به یه شهر دیگه و دانشگاه دیگه. راستش وقتی موضوع رو فهمیدم حس کردم دستم انداخت. داره یه جورایی میخواد سر به سرم بزنه. یه جورایی حس بدی پیدا کرده بودم. حس میکردم چند نفر دست انداختن گردنم و دارم خفم میکنم، چون نه میتونستم حرفی بزنم و دل منیر رو بشکنم، نه دلم راضی میشد که زنم تک و تنها بره یه شهر دیگه و چند سال درس بخونه. ولی خب وقتی تلاش و ذوقش رو میدیدم پشیمون شدم که مخالفت کنم. پیش خودم گفتم این چند سال مثل برق و باد میگذره. درسته خیلی سخته، ولی در عوض زنم با تخصص رشته‌ای که همیشه دوستش داشت برمیگرده. از طرفی منیر میتونست زود به زود بیاد و بهم سر بزنه. خودمم میتونستم هر موقع دلم خواست برم پیشش بهش سر بزنم و چند روزی بمونم. باهاش یه روز رفتم به اون شهری که قرار بود چند سال تنها و بدون من زندگی کنه و تو دانشگاه ثبت نامش کردم. میگفت دلم نمیخواد خوابگاه برم. منم رفتم توی یه آپارتمان مطمئن یه واحد براش اجاره کردم. کمی وسیله براش گرفتم که بتونه راحت‌تر زندگی کنه. نگم از روزی که منیر داشت منو خونه رو ترک میکرد و ازم دور میشد. ساعتها اشک ریختم و به در و دیوار سرد خونه چشم دوختم. اگه بخوام صادق باشم حسابی از کرده خودم پشیمون شده بودم، ولی دیگه حال از کار گذشته بود. با گذشت زمان به مرور با شرایط کنار اومدم. دیگه بیشتر سر کار نموندم و کمتر خونه میموندم. یه وقتایی هم میرفتم خونه پدرم و با اونا وقت میگذروندم. از طرفی منیر اکثر هفته‌ها چهارشنبه‌ها میومد خونه و تا جمعه بعد از ظهر پیشم میموند. انگار دیگه داشتم عادت میکردم که مدل زندگی من اینجوریه و باید باهاش کنار بیام. تا اینکه یه روز اون اتفاق لعنتی بیخبر و ناباورانه از غیب رسید. همون یه ذره دلخوشی که داشتم رو ازم گرفت. انگار سرنوشت چشم همون دلخوشی‌های ساده پیش پا افتادنم نداشت. میخواست جوری زمینم بزنه که دیگه نتونم کمر راست کنم و همونجا بمونم. اون روز مثل همیشه سر کار بودم که پدر زنم بهم زنگ زد که همراه مادر زنم میخوان یه مدت برم پیش سعید. ازم خواست آخر هفته همراه منیر برم خونه‌شون که هم ازشون خداحافظی کنیم و هم کلید خونه رو بهم بده که تو اون مدت
از اون 5 تا کلید 4 تاش به دست کلیدا بود. این نشون میداد که یه نفر اون یک کلید ساواس رو از دست کلید جدا کرده. اما اون یه نفر کی میتونست باشه؟ اول فکر کردم شاید دست کلید رو میز اتاقم بوده و کسی اونو جدا کرده، ولی فکرم یه جورایی کاملا احمقانه بود. حالا هوای عجیبی داشتم، دست و پاهم میلرزید و برای پیچوندن اون کلید قفل در قدرت کافی نداشتم. راستش نمیدونم چرا، ولی حس میکردم زمانی که در رو باز میکنم پشت اون در لعنتی این چیز خوشایندی چشم انتظارم نیست. بالاخره همه قدرتم رو به دستام انتقال دادم و کلید رو تو قفل در پیچوندم و در رو باز کردم. در باز شد. من اون لحظه کسی رو با چشام دیدم که غیر قابل و تحمل ترین نکته زندگی تلخم رو به نمایش گذاشته بود. امروز که سرگذشتم و برای دوستان تعریف میکنم 5-6 سالی از اون روز و از اون ماجرای تلخ گذشته. یه روز سرد پاییزی که من تازه از مطبم زدم بیرون، رفتم تو پارک روبروی مطب نشستم. الان دارم برگای زرد و خشک بیروی پارک رو نگاه میکنم و با پاهام ضربه میزنم. خوب که نگاه میکنم رنگ زرد و اسم بیرو و جون اون برگا خیلی شبیه حال و روز امروزمه. همونطور بی‌انگیزه به آدمای دور و برم نگاه میکنم. اون طرف خیابون یه دختر بچه مدام دست مادرش رو میکشه و گریه میکنه. انگار چیزی میخواست که مادرش توجهش به دخترش نبود و اصلا به کارش دقت نکرد. شاید اگه من جای مادرش بودم دل دختر بچه رو نمیشکستم و مگه این دنیا چقدر ارزش داره که بخوایم دل همدیگر رو بشکنیم یا اشک همدیگر رو در بیاریم. همینطور که تو افکار خودم بودم یه لحظه اون دختر بچه نگاهش به سمتم برگشت. از ته دل لبخندی بهش زدم. یه شکلکم در آوردم. اونم با پشت دستش اشکاشو پاک کرد و لبخند زد. دیگه گریه نمی‌کرد و می‌خندید. همون لحظه فکر کردم ما آدما همینقدر ساده میتونیم حال همو خوب کنیم، یا اینکه میتونیم گند بزنیم به حس و حال کسی که جز ما هیچ کسی رو نداره، مثل بلایی که سر من اومد. اون روز پشت اون در سرنوشت من برا همیشه رقم خورد. سرنوشتی که تو حال خرابم خیلی مؤثر نبود، چون خودم انتخابش کرده بودم. اون روز وقتی که کلید رو توی زبونه در چرخوندم و در باز شد، من تلخترین و زجرآورترین لحظه عمرم رو تجربه کردم. لحظه‌ای که هیچ آرزوی جز مرگ نداشتم. منیر، زنم، کسی که عاشقانه می‌پرستیدمش. تا اون روز هر کاری کرده بودم تا به آرزوهاش برسه. اون روز منیر رو با مرگ غریبه در حال خیانت به خودم تو خونه پدرش دیدم. این موضوع برای هر مردی غیر قابل تحمله. منیر که حتی فکرشم نمی‌کرد اون لحظه سر و کلم خونه پدرش پیدا بشه و به خیال خودش یه جای امن و مطمئن برای گرمایی‌اش پیدا کرده بود، با دیدن من خوشگل زد. بعد شروع به التماس کرد. ازم خواست یه فرصت بهش بدم تا برام توضیح بده، ولی من دیگه گوشم به هیچ حرفی بدهکار نبود و حالا میفهمیدم کی اون کلید رو از دست کلید جدا کرده. معلوم نبود که منیر از کی داشت به من خیانت میکرد. من مثل کبک سرمو کرده بودم زیر برف و نمیخواستم ببینم دور و برم داره چی میگذره. دلم به حال خودم و سادگی رسید، به حال تمام حماقت‌هایی که تا به امروز کرده بودم.
یه جورایی دلم نمیخواست از یه سوراخ دوبار گزیده بشم. متنفر بودم از اینکه زندگیمو با شک و تردید ادامه بدم. منیر باید میفهمید هر خطایی یه تاوانی داره. بعد از طلاق ذره‌ای از وجدان نداشتم، چون تو مدتی که با منیر زندگی کرده بودم اونقدر بهش محبت کرده بودم که حالا شرمنده خودم وجدان خودم نباشم. اونی که باید شب و روز از عذاب وجدان راه نفسش بریده میشد، نه من. حالا که 5-6 سالی از اون ماجرای لعنتی میگذره، تنها خبری که ازش دارم اینه که تخصصش رو تو رشته زنان و زایمان گرفته و برای خودش کسی شده. حالا زیر آسمون همین شهر باد به قبقبی میندازه و به خاطر اسمی که تو شهر درآورده همه قبولش دارن. شاید تا امروز به خاطر تخصصی که داره تونسته درد خیلیا رو دوا کنه و دل خیلیا رو شاد کنه. اما اینجا یه نفر تا ابد به خاطر نامردی که در حقش کرده دلش گرفته و محاله به هیچ وجه از سر گناهش بگذره. کسی که دیگه باور نداره دنیا جای خوبی برای نفس کشیدن باشه. این بود سرنوشت من که خواستم با دوستان به اشتراک بگذارم که اگر دوستان شرایط زندگی منو دارن اشتباه منو تکرار نکنن. دوستان عزیز، مرسی که با لایک کردن و گذاشتن کامنت ازمون حمایت میکنین و بهمون دلگرمی میکنین. اگر سرگذشت و تجربه‌های بالای دوستان رو علاقه‌مند هستین، میتونین از دید همین ویدیو با سابسکرایب کردن و مشترک شدن عضو کانال ما بشین و با زدن زنگوله کنارش اولین نفری باشین که از ویدیوها و تجربه‌های دوستان با خبر میشین. اگر دوست دارین زندگی و تجربه خودتون